و ستم برای هر ایریا بودی در هر جایی که ما زندگی میکردی ظلم و ستم ادامه داشت. در افغانستان موزه داشتی، در پاکستان موزه داشتی، امی در کنج کناری دنیا برای ما ظلم و ستمی شده. دوستان عزیز، ما شما یک مختصر سوال بلوم که تباکایی را ما ظلم و ستم را برداشت کرده باری. آیا ما مردم کمی نسل ما کیا ماده چل رہی ہے آیا امی نسل تباکایی را ظلم برداشت کنه؟ ما شما یک مختصر سوال بلوم دوستان عزیز، تو که هر قوم کی بلیشی ظلم و ستم شده و ظلم و ستم از خود یک دورانیه داشته. یک مختصر بوده، یک 10 سال ظلم شده، 20 سال ظلم شده، 30 سال ظلم شده، لیکن بعد 10 سال، بعد 20 سال، بعد 30 سال اما ظلم و ستم روک شده. یعنی امروز اونا یک بسیار بهترین زندگی داره، یعنی امروز اونا بسیار کامیاب است بعضی هایش. دوستان عزیز، برای قومی از ما شما کی ظلم و ستم شده از 130 سال تبالی ادامه داره. بنده خدا 130 سال دو نسل دوسرے نسل از ما مردم است، دوسرے نسل ما شکار ظلم و ستم بوده. دوستان عزیز، موشی راهایی کده، چی کارهایی کده که ما تا امروز را در ریزی که ظلم و ستم از ولی ما ختم شده، ما مهاجرت کردیم. برای از ما سالهای جسد ظلم شد، ما اومدیم پاکستان. امی ترکست در پاکستان وقت برای از ما ظلم و ستم شد در سالهای 2000 ما مهاجرت کرده رفتیم سن طرف یورپ، سن طرف استرالیا، سن طرف مختلف ممالک دیگر. دوستان عزیز، وقتی مهاجرت ما مردم ما کدک بسیاری ها خوراکی مایی شد، بسیاری ها پدرهایش نامعلوم شد، بسیاری جوانهای ما یعنی روزم اندونیشیا فیوچرش نامعلوم است. Every voice is heard, delivering the truth in every single word. Voice of Hazara News, your trusted source, keeping you informed and on the right course. Voice of Hazara News. دوستان عزیز، تعلق اسمو یک قومی است که از گذشته 130 سال شکار ظلم و ستمی است. دوستان عزیز، هر قوم یک خاص عرصه برای ظلم و ستم تیر کرده برای خود، لیکن قومی اسمو واحد قومی است که از گذشته 130 سال به انتها برای ظلم و ستم شده. ما مثال چرا از سالهای اجازت گرفته میتونیم که در مثل عبدالرحمن برای اسمو بسیار ظلم و ستمی کرد، بیش از 60% آبادی از ما را شهید کرد و بیش از بسیاری تعدادی مردمی از ما را در مهاجرت مجبور کرد. دوستان عزیز، در سالهای 1900 ما بسیار دماکار برداشت کردیم، بسیار جوانهای ما، بسیار بزرگای ما، بسیار آرتیستای ما، بسیار هنرکدای ما، بسیار آفیسرای ما در دماکا در تارگت کلینگا شهید شد. دوستان عزیز، این ظلم و ستم کدام خاص ایریا یا کدام خاص علاقه بله منشتر، بلکه این ظلم و ستم برای هر ایریا که ما بودی در هر جایی که ما زندگی میکردی ظلم و ستم ادامه داشت. در افغانستان موزه داشتی، در پاکستان موزه داشتی، امی در کنج کناری دنیا برای ما ظلم و ستمی شده. دوستان عزیز، ما شما یک مختصر سوال بلوم که تباکایی را ما این ظلم و ستم را برداشت کرده باری. آیا ما مردم کمی نسل ما کیا ماده چل رہی ہے آیا امی نسل تباکایی را ظلم برداشت کنه؟ ما شما یک مختصر سوال بلوم دوستان عزیز، تو که هر قوم کی بلیشی ظلم و ستم شده و ظلم و ستم از خود یک دورانیه داشته. یک مختصر بوده، یک 10 سال ظلم شده، 20 سال ظلم شده، 30 سال ظلم شده، لیکن بعد 10 سال، بعد 20 سال، بعد 30 سال اما ظلم و ستم روک شده. یعنی امروز اونا یک بسیار بهترین زندگی داره، یعنی امروز اونا بسیار کامیاب است بعضی هایش. دوستان عزیز، برای قومی از ما شما کی ظلم و ستم شده از 130 سال تبالی ادامه داره. بنده خدا 130 سال دو نسل دوسرے نسل از ما مردم است، دوسرے نسل ما شکار ظلم و ستم بوده. دوستان عزیز، موشی راهایی کده، چی کارهایی کده که ما تا امروز را در ریزی که ظلم و ستم از ولی ما ختم شده، ما مهاجرت کردیم. برای از ما سالهای جسد ظلم شد، ما اومدیم پاکستان. امی ترکست در پاکستان وقت برای از ما ظلم و ستم شد در سالهای 2000 ما مهاجرت کرده رفتیم سن طرف یورپ، سن طرف استرالیا، سن طرف مختلف ممالک دیگر. دوستان عزیز، وقتی مهاجرت ما مردم ما کدک بسیاری ها خوراکی مایی شد، بسیاری ها پدرهایش نامعلوم شد، بسیاری جوانهای ما یعنی روزم اندونیشیا فیوچرش نامعلوم است و شکار ظلم و ستمی است. دوستان عزیز، رای حل مهاجرت نبودک، رای حل در نگرفتن نبود، رای حل پروتست کردن نبود، رای حل این بود که ما باید تمام گردی هم جمع شدیم مثل یک زنجیر همی ظلم و ستم را از ولی خود بس مکردیم، همون زنجیر ظلم و ستم را مایدک مکردیم. دوستان عزیز، رای حل کمیونیتی سیستم بودک. تو که دوستان عزیز، مریم جی 130 سال که باید ما ظلم و ستمی شدک. اینجی یعنی روز بزرگاشتن، جواناشتن. ما شما یک بسیار مختصر سوال بلوم
منی کوچا بسیار کم تعدادی حاضر مو شاید باشا کہ اس فیملی شیئے مکس شہید نشا یا کاکای مو یا برار مو یا مامای مو یا نزدیک و شناخته مو شہید شدہ قوم ظلم ستم را بریخ برداشت کرده پیش 3000 شہید دمزی سرزمین مودده. دوستای عزیز دیگر قوم هم بوده که برایش یک خاص عرصه ظلم و ستم شده، لیکن امو ظلم و ستم را اونا بریخ و گرفتن تا خاص عرصه را اونا سیستماتیک اپروچ کردن اونا ختم کردن. ریزه مثال های شما شمار بدم شروع از آخان کمیونٹی سسٹم. دوستای عزیز آخان ہسپتال نام شندن شاید آخانیا امو مردم یستا مردم اسماعیلی یستا که موشا شمامی مگی اینا هم یک بسیار کلان عرصه برایش ظلم و ستم بود، اینا تقیه کرد زنده بودک. در سالهای 800 در سالهای 900 اینا بسیار ظلم و ستم برایش نامو شدک. امو ظلم و ستم را اینا کستا برداشت کرده اینا سیستم خورا بنیان گزارش کرده. این امروز اینا بسیار احسن طریقه زندگی خورا پیش برده رही هستن. ما یک ریزه مثالی کامیابی های از ناش مور بیدم آقا خان ڈیولپمنٹ نیٹورک. یک ڈیولپمنٹ نیٹورک کی قومی از ناس کی جوانای شرح صاحب روزگار ہونا، جوانای شرح صاحب کار ہونا، جوانای پورا پیش مبرا منی شکستا یک آقا خان ڈیولپمنٹ نیٹورک شین 96,000 آدم را صاحب روزگار کدا 96,000 آدم را انانی نمو 96,000 آدم نموگی 96,000 خاندان رقم شده در ایسته. امی در کستا حبیب بینک لیمیٹڈ ہم از ناستا حبیب بینک لیمیٹڈ کلانترین بینک استا منی پورا پاکستان وہ ابدس دن برانچز دنا منی پورا پاکستان امی در مختلف ملکائی دیگا بیرون از پاکستان. دوستای عزیز آخانیہ تقیہ کا زندہ مند، لیکن این امروز بسیار احسن طریقہ بسیار بہترین انداز زندگی خود پیش برداری هستن و بسیار کامیاب هستن. خب ما یک طرف یک قومی که تا دیروز را اونا مهاجر مگفتک سندیا تنگ مقدر گنارا پیش خاص کاریگر نمیشه داره، لیکن این امروز مردم ریکوست میکنه که آیا من پلیز من کمپنی کو یک کاریگر دیگر مای بله میمن کمیونٹی سیستم. دوستای عزیز من کراچی ریزا قوام بسیار زیاد است، بوری است، و مختلف میمن است، خواجه موشا ریزا کمیونٹی است. تعدادش بسیار کمه، تعدادی مردمش بسیار کم است. از این تعدادی مردمی که ما کویتا میشی از ما قدم کم تره. امی میمن 1% آبادی پاکستان رم جوڑ نمونه. چند فیصد؟ 1% آبادی پاکستان رم جوڑ نمونه. اینی قدر کم است اینا. لیکن یقین کن که 25% انڈسٹریل ایسیڈ پاکستان کی رزنا است. من ایک پاکستان اگر 100 کارخانہ است 25 کارخانے شرم میمن کمیونٹی میں چلانا. میمن کا بچہ ایک لفظ است بسیار مشہور امنار مگا کی پیسدار است. من کراچی چرا انڈسٹریل مردم است. اینا کارخانہ دارن جی، اینا بزنسز دارن، اینا فیکٹریز دارن، اینا بسیار کلان پیمانه است کارای پیش برداری است. امی تک است دوستای عزیز شاید شما گل احمد را کبریش نام شنده باشن. کبری گل احمد پورا برند شکسته از میمن است. امی در اینا ریزا هبس دارن، دا آدم شی 20 آدم شی 30 آدم شی جای میشن. ریزا بزنسز خورا سپورت مونه. جوانای خوی مونه مگه باید شما چیکار کنی است. اونا این ریزا پلانز پیش نه. ما یک پیش از نجام موشه. مگه ما این بزنس شروع کنیم. با این بزنس ما این قصد سرمایه دکار دارم. اینی قدر ریچارد نیده میتونه مرا. امی مردم شی پیسه دارن. امی مردمایش کی ویلت دارن. آلریڈی کافی حد تک پیش رفتن. اونا تمام سرمایه گذاری میں بریم جوان کو اور وہ جوان کو رسائی روزگار منا برش فیکٹریز بزنا برش کارخانہ بزنا وہ نفر مشر میں لگتائی کو گائیڈ کرنا وہ کامیاب کرنا. خب میمن مردم مهاجر مگفت از مهاجرت قدم یک چیز بسیار خطرناک شده میتونه اوی است که کافر اگر گفته شده مدفع ما اس طرف یک کمیونٹی کی تا 2010 اونار کافر مگفت من اسٹیٹ پاکستان من رولی پاکستان من آئینی پاکستان اینا کافر ڈکلیئر سے باقاعدہ احمدی یا قادیانی امی احمدیہ امی قادیانیہ در سالهای 900 در سالهای 2000 تا 2010 اینام بسیار مستمری برداشت کرد. در سالهای 2000 ما هم شهید دادیم. در سالهای 2000 مردم از نام کشته شد. در سالهای 2000 اینام بلیش ظلم ستم شد. در سالهای 2000 ما تارگت کردیم شد. امی اسپین رود بریمزی اسپین رود باشد جوان شهید شدن. چقدر پروفسورای ما داشتی در بلوچستان یونیورسیتی که شهید شد. چقدر لکچررز داشتی، چقدر آفیسرز داشتی که شهید شد. امی در اینا هم بلیش ظلم ستم شد. اینا را هم کس پیش کارگر نمیگرفت، کس مان نداشت اینا را. لیکن این روز اینا در بسیار احسن طریقه زندگی پیش برداری است. من احمدیہ ما برش چند مشہور نامائش بگم. ڈاکٹر عبدالسلام اولین کسی است من طرف پاکستان کی نوبل پرائز گرفته تو بسیار کلان شده. امی نوبل پرائز گرفته بیسیکلی من قانون پاکستان و کافر میگه قادیانی یک کافر از پاکستان پالس مور نوبل پرائز میگیره.
ابھی تک ایسا میں نے UN جنرل اسمبلی میں نمائندگی پاکستان کی رافتن ڈاکٹر ظفر اللہ خان انہا ہم یک قادیانی ارسن انہا ہم من اسٹیٹ پاکستان یا من آئینی پاکستان کافر گفتہ مشتر این امروز احمد دیارہ کامیابی شکل بابریش بگم شر خاندگی شی منشی 99 استا مطلب 99% مردم ازنا خانندہ استا اونا توجهش برای هر بچهش استا توجهش برای هر جوانش استا و من ازنا شما ایگو غریب مشتنین من ازنا ایگو بیروزگار مشتنین من ازنا شما ایگو کسی مشتنین که بیکس باشا یا ناتوا باشا دوستا عزیز تو خن امو عرصه که بلیج مو ظلم و ستم موشدک بعضی هم گفت که ما رزی و جمعزنا که ما آزرهی بعضی هم گفت که نه ما شیعه است رزی و جمع شدید میشیم خب دوستا عزیز ما سوال شما یہ بونم کہ آیا می دو وجہ بودا یا نہ وجہ یہ بودا کہ وہ کمزور بودے وہ مشوار محور عزیز از مومی ہو سکے ہمیں نہ شیعہ نہ ہزارہ بلکہ کمزور ہونے کی بنا پر مارا جا رہا ہے وہ کمزور بودی امزی وجہ پامال شدی وہ کمزور بودی امزی وجہ بنے مظلم و ستم شد وہ کمزور بودی امزی وجہ مور پدر شہید تدی دوستا عزیز ابھی مشکلات ہار مد نظر گرفتا وہ ہمیں سسٹمیٹک اپروچ مختلف اقوام نے مد نظر گرفتا محور عزیز از مو بنیادی ہزارہ کمیونٹی سسٹم کا اشتن ہزارہ کمیونٹی سسٹم صرف ایک سسٹم نہیں استا بلکہ ایک کشتی نجات مردم ازمو استا کشتی نجات ماضی و جمعکم چرکی ہزارہ کمیونٹی سسٹم توجہ شی برناماشی بڑے ہر بچی حاضری موستا چیو یک سالہ باشا چیو 10 سالہ باشا مو پلان درے 10 سالہ پلان درے 20 سالہ پلان درے وہ ہمیں در پروگرام آئی درے برے آئندہ نسل ہائے ہوں انہاں نے بسیار احسن طریقہ پیش ہوئے تو ہم دوستا عزیز امی گبھار ایک مغفتر استاؤں کہ وہ ہزار کمیونٹی سسٹم کا کشتی نجات لگی برین سی کشتی نجات محور عزیز از گزشتہ 18 سال کار کا دریستہ از گزشتہ 18 سال اینا مسئلہ مسائل مردم کا حل کا دریستن از گزشتہ 18 سال اینا شاو روز واری کشتہ دریستن تاکہ مردم ازمو آسودہ باشا تاکہ مردم ازمو ایک بہترین زندگی داشتہ باشا Bringing you the headlines live and clear. For the voice of Zara, the news is here. Every story matters, every voice is heard. Delivering the truth in every single word. Voice of Hazara News, your trusted source. Keeping you informed.